मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं रूहें एक दूसरे को इतला देती हैं, एक दूसरे को बताती हैं। और यकीनन हमारा ईरान के साथ रूह का रिश्ता है। जब हमें तकलीफ होती है तो उनकी रूह तड़पती है, जब उनको तकलीफ होती है हमारा रूह तड़पता है। सबसे बड़ा सबूत जो आपको देना चाहता हूँ, 2010 में जब फ्लड आया था, पाकिस्तान में तबाही मची थी, उस वक्त रहबर मौज़म अयातुल्लाह खामनई क्या फरमा रहे थे, अपनी आंखों से देखें, अपने कानों से सुने, फिर बेशक फतवे लगाएं। पहले वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। 20 میلیون آواره شدند از مردم، چند هزار کشته شدند، بچه ها، کودکان، زنها، پیرمردان، از کار افتاده ها. این مردم امروز به آب احتیاج دارند، به غذا احتیاج دارند، به لباس احتیاج دارند، به سرپناه احتیاج دارند، به همه لوازم زندگی این مردم امروز احتیاج دارند. ماه رمضان را با این حال ملت پاکستان روزه گرفتند. روز عید فطر است، روز اجتماع است، روز امت اسلامی است. مردم ما باید همت کنند. کمک هایی کرده است دولت جمهوری اسلامی، بعضی از مردم کمک هایی کردند، لکن اینها کافی نیست. بیشتر باید کمک کنیم. این وظیفه همه ماست. این مسئله مهمی است. البته ما نگرانی داریم از بی‌ثباتی سیاسی پاکستان. قدرت‌های متجاوز و سلطه طلب از این وضعیت دارن استفاده میکنن، فرصت طلبها دارن استفاده میکنن، سوء استفاده میکنن. بعضی از دولت‌های متجاوز میخوان پاکستان رو تبدیل کنن به پادگان نظامی خودشون. اینا هم هست. اینا هم نگرانی‌های دیگری است که امیدواریم ملت رشید پاکستان خودشون متوجه باشند. دولت پاکستان وظایفشون رو میدونند و انشاءالله خداوند کمکشون کنه بتوانند به بهترین وجهی خودشون رو از این مصیبت بیرون بکشند. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक खुदा हाफिज़। या अली अलैहिस्सलाम।